پرده اول. دختری رشک پری غیرت ماه هم کشته آن چشم سیاه. ماه کی داشته بر لب لبخند، خنده حل شده در شربت قند. سینه مرمری اطلس پوش، خال کنج لب و شهد لب نوش. دیده کی دیده به گرد رخ ماه، هاله خرمنی از زلف سیاه. زلف او دست درازی می کرد، با صبا شوخی و بازی می کرد. در حلاوت لب او توت هرات، آب می شد به مکیدن چو نبات. فتنه نرگس آن چشم درشت، عاشقان را به نگاهی می کشت. بس سپید است و لطیف است تنش، دیده می شد تنش از پیرهنش. بود پیدا پس پیراهن او، موج سیماب مذاب تن او. هیچ عیبی نبود در کارش، جز که سر می شکند دیوارش. کار این گل که چو گل خندان بود، روز و شب تربیت مرغان بود.